به نام خدا. سلام. آزمایش 3 کتاب فیزیک 11 تجربی رو بررسی می‌کنیم. هدف از این آزمایش بررسی آثار مغناطیسی جریان الکتریکی است. همونطور که قبلا هم در صفحه قبل اشاره شد، اورستد با یک آزمایش متوجه شد که یک سیم حامل جریان هم، یک سیمی که به باتری وصل شده و جریان در اون برقرار هست، میتونه تولید میدان مغناطیسی کنه. در واقع این آزمایش رو به کمک چند عقربه مغناطیسی یا قطب نما انجام داد. وسایلی که مورد نیاز هست: باتری، سیم مسی نسبتاً ضخیم، سیم باید به باتری وصل بشه که دارای جریان بشه. صفحه مقوایی نیاز داریم برای اینکه قطب نماها رو روی اون بچینیم. عقربه مغناطیسی که لازمه کار هست، رئوستا برای تغییر یا کم و زیاد کردن جریان و سیم های رابط. آزمایش به این صورت هست: ما وقتی که یک سیم رو توسط یک باتری دارای جریان کردیم، در واقع کلید رو بستیم و جریان آی، همونطور که در تصویر مشاهده می‌کنید، به سمت بالا در سیم برقرار شد. تعداد عقربه مغناطیسی هم داریم، تعداد 6 تا عقربه مغناطیسی شما مشاهده می‌کنید. برای اینکه این عقربه ها رو دور سیم و فاصله مساوی بچینیم، نیاز داریم به یک مقوا. خب این مقوای بیرنگ که در تصویر می‌بینید، ابتدا باید سیم رو از وسط این مقوا عبور بدیم که مقوا فیکس بشه و 6 تا عقربه رو به فاصله مساوی قرار میدیم روی مقوا. اگر سیم به باتری وصل نشده، یعنی به باتری وصل باشه ولی کلیدش قطع باشه، همونطور که توی متن آزمایش میبینیم، گفته شده قبل از برقراری جریان الکتریکی، عقربه مغناطیسی را در مجاورت سیم روی مقوا قرار دهید و به راستای قرار گرفتن آن توجه کنید. خب چون گفته قبل از برقراری جریان، ما جریانی نداریم دیگه، جریان برابر با 0 هست و این آزمایش رو که انجام میدیم به صورت عملی میبینیم که جهت عقربه ها عوض نخواهد شد، یعنی عقربه ها جهت ثابتی رو دارند، ولی با وصل کردن مدار جریان الکتریکی را از سیم مسی عبور دهید. یعنی در واقع وقتی کلید رو بسته میشه، این کلید کا وقتی بسته میشه دیگه جریان مخالف صفره، جریان برقرار میشه و در اینجا جریان رو به سمت بالا فرض کردیم. اگر به قرارگیری جهت عقربه هایی که ما روی مقوا قرار دادیم دقت کنیم، میبینیم که جهت عقربه ها یک مسیر دایره‌ای رو نشون میدن، یعنی غیر از این که جهتشون عوض میشه و عقربه ها میچرخن، اگر مسیرشون رو به صورت متوالی دنبال کنیم، یک مسیر دایره‌ای که به صورت نقطه چین سبز نشون داده کتاب براتون، یک مسیر دایره‌ای رو مشخص میکنه. ما اینجا نتیجه میگیریم چون عقربه ها جابجا شده جهتشون، این خبر از وجود یک میدان مغناطیسی میده. در واقع میتونیم بگیم پس وقتی جریان وجود داره، در نزدیکی های جریان میدان مغناطیسی بی رو خواهیم داشت. یعنی اینجا بی هم صفر نیست دیگه، وقتی جریان صفر نباشه، یعنی جریان وجود داشته باشه، ما یک میدان مغناطیسی خواهیم داشت که جهت این میدان مغناطیسی به صورت دایره‌ای شکل هست، چون اینو ما ثابت کردیم دیگه. خب بریم سراغ بقیه سوال ها. عقربه مغناطیسی را در نقطه‌های مختلف روی مقوا قرار دهید و جهت را بررسی کنید که این رو اشاره کردیم بهش. با توجه به جهتگیری عقربه در نقاط مختلف صفحه مقوایی چند خط میدان مغناطیسی رسم کنید. خب قبلا گفتیم که جهت میدان مغناطیسی، جهت خطوط میدان مغناطیسی هم جهت با عقربه مغناطیسی است. در واقع این جهت های قرمز رنگ همون جهت چیه؟
جهت میدان مغناطیسی یا بی رو داره به ما نشون میده. خب به کمک چند باتری دیگر یا تغییر مقاومت رئوستا تحقیق کنید که افزایش یا کاهش جریان چه تأثیری در نتیجه آزمایش دارد. خب ما گفتیم که رئوستا جریان رو میتونیم باش تغییر بدیم. این چیزی که اینجا میبینید رئوستاست. رئوستا رو که تغییر بدیم، در واقع مقاومتش رو تغییر بدیم، جریان، زمانی که جریان کم میشه میبینیم که این عقربه ها فاصله شون محدودتر میشه نسبت به سیم، یعنی در نزدیکی های سیم میتونن تأثیر بگیرن از جریان، چون جریان ضعیفه. در فاصله های دور عقربه ها یا جابجا نمیشن یا خیلی قابل ملاحظه نیست این جابجاییشون. پس زمانی که جریان کم هست در فاصله های نزدیک به سیم ما تغییر جهت عقربه مغناطیسی رو داریم، یا بهتر بگم میدان مغناطیسی تولید میشه دور سیم. ولی وقتی که جریان زیاد باشه در فاصله های دور نیست، این جریان همچنان قدرت داره و تولید میدان مغناطیسی میکنه. این از نتیجه آزمایش CSA یا آزمایش اورستد که هدفش میدان مغناطیسی تولید شده ناشی از جریان سیم حامل جریان آی بود. خب نتیجه رو اینجا اشاره کرده کتاب بهتون گفته مطابق شکل 15 خطهای میدان مغناطیسی به صورت دایره های هم مرکز، همونطور که تو این تصویر میبینید دایره های هم مرکزی کوچیک و بزرگی رو دور سیم حامل جریان آی مشاهده میکنید و جهت ها یا فلش هایی که مشخص شده روی این دایره ها جهت چی رو نشون میده؟ طبق آزمایشی که قبلا بررسی کردیم، بله جهت میدان مغناطیسی. خب این دست پایین سیم چی میگه به ما؟ قبلا هم گفتیم که ارتباطی بین جریان یا حالا قبل از جریان سرعت حرکت بار کیو بود و میدان مغناطیسی تولیدی بود و یک بار کیو هم داشتیم. گفتیم که چون بر هم عمود هستن میتونیم از دست راست، از قاعده دست راست برای تعیین جهت این بردارها استفاده کنیم. اینجا همون حالت رو داریم. اینجا ما به جای این وی چی داریم؟ آی داریم، جریان داریم. خب جریان هم چون جهتش بر جهت میدان مغناطیسی عموده، باز میریم سراغ دست راست. اما تو که توی تصویر میبینید اگر ما سیم حامل جریان رو طوری در دستمون قرار بدیم که انگشت شست ما، این انگشت شست ما جهت جریان رو نشون بده، یعنی در جهت جریان قرار بدیم شستمون رو، در جهت جریان شستمون رو قرار بدیم، جهت خم شدن انگشت های دست، یعنی در هر جهت که 4 انگشت دست خم شد اون میشه جهت میدان مغناطیسی B. پس چی شد؟ اگر این دست راست باشه، انگشت شست جهت آی رو نشون میده و 4 انگشت خم شدن 4 انگشت جهت بی رو نشون میده. خب اینجا جریان به سمت بالا بود، ما شستمون رو به سمت بالا میگیریم و طبیعتا انگشتامون به سمت بیرون خم میشه، میره داخل بعد میاد بیرون، یعنی همون جهت فلش هایی که روی این دایره ها میبینید، این جهت همون خم شدن انگشت های ما است. خب با توجه به این نکته ما میتونیم حالت های مختلفی رو بررسی کنیم. پرسش 6.3 شکل برعکس این حالتی که بررسی کردیم رو داده، یعنی در اینجا شما میدان مغناطیسی مشخص هست براتون، جهت جریان رو ندارید. پس ما اینجا میایم باز میریم سراغ دست راست. با دست راست این یک سیمه، یک سیمی است که حامل جریان هست، یعنی جریانی توش برقراره. پس طبق آزمایش اورستد تولید میدان مغناطیسی میکنه که میدان مغناطیسی هم جهتش
نمایش داده شده برای شما توی این تصویر. بالای سیم در اون سو هست میدان مغناطیسی و این پایین سیم همونطور که میبینید این شکل برونسو است. وقتی به صورت نقطه‌ای باشه برونسو ضرب بدارید در اون سو. خب حالا جهت چی رو خواسته از ما؟ جهت جریان مورد سوال هست. خب ما برای تعیین جهت سراغ دست راست میریم. گفتیم که دست راست رو باید به گونه‌ای بگیریم، یعنی سیم رو به گونه‌ای در دست راستمون بگیریم که شست ما جهت جریان و خم شدن 4 انگشت جهت میدان مغناطیسی رو نشون بده. خب اینجا ما خم شدن 4 انگشت رو میتونیم نشون بدیم چون جهت B رو داریم، آی نداریم. پس برعکس حالت قبل هست. پس اگر دست راستم رو من بگیرم شستم میفته سمت چپ. خب این اگر دست راست من باشه، خب 4 انگشتم به سمت بالا کشیدم. چرا؟ چون قرار جهت میدان نشون بده. ابتدا باید بره داخل، چون بالا به سمت داخل صفحه است، در اون سو دیگه 4 انگشت اول باید بره داخل صفحه، بعد از این پایین بیاد بیرون. یعنی به این صورت هست جریان مغناطیسی. پس من اگه بهتر بخوام بکشم 4 انگشتم رو که به سمت داخل رفته، به این صورت 4 انگشت به سمت داخل میره و بعد از پایین میاد بیرون. این جهت میدان مغناطیسیه. خب اگر این کار الان با دستمون انجام بدیم خود به خود میبینیم که انگشت شست ما به سمت به سمت چپ خواهد بود. پس در واقع جهت جریان به این صورت خواهد بود، جهت انگشت شست.